هذا شهر التمحیص، ماه پاک شدن و طهارت قلب است. ماه رمضان ماه مغفرت است، چون خدای متعال استغفار را در این ماه بیش از دیگر ایام سال مورد لطف و عنایت خود قرار می‌دهد. لذا در یک روایت وارد شده است که فمن لم یغفر له فی رمضان ففی ای شهر یغفر له. اگر کسی در ماه رمضان که درهای رحمت و مغفرت الهی گشوده است به روی انسانها نتواند به مغفرت و رحمت الهی دست پیدا کند، از کی چنین توفیقی نصیب او خواهد شد؟